ابن را به تو خریدم ولی کن خواجه را در کف واکوم، در این را گرم جوی یکی را سهرگان تو را پشتی دو تاکوم، سراسر جمله عالم پر یتیم است یتیمی در عرب چون مصطفی کو، سراسر جمله عالم پر ز شیر است ولی شیری چوی در با سخا کو، سراسر جمله عالم پر زنانند زنی چون فاطمه خیر النساء کو، سراسر جمله عالم پر شهید است شهیدی چون حسین کربلا کو، سراسر جمله عالم پر امام است امامی چون علی موسی رضا کو، سراسر جمله عالم پر ز مرد است ولی مردی چون موسی با عصا کو، سراسر جمله عالم پر ز عشق است ولی عشقی حقیقی با خدا کو، سراسر جمله عالم پر ز پیر است ولی پیری چو خضر با صفا کو، سراسر جمله عالم پر ز حسن است ولی حسنی چو یوسف دل رو با کو، سراسر جمله عالم پر حدیث است حدیثی چون حدیث مصطفی کو، سراسر جمله عالم پر ز درد است ولی دردی چو ایوب صفا کو، سراسر جمله عالم پر ز تخت است ولی تخت سلیمان و هوا کو، سراسر جمله عالم پر ز مرغ است ولی مرغی چو بلبل خوش نوا کو، سراسر کانگی تی پر ز مس شد ز مس هم زر نیامد کیمیا کو، سنایی نام کردیم خیشتن نام سنا خان را بگو آناشنا کو، جان پر درد میبینم دوا کو ولی خوبان عالم را وفا کو، آنسانی که نقش دو عالم تیار ساخت نور محمد از همه پیش استوار ساخت، کرسی و عرش و لوح و قلم را بکار ساخت برای نبی خدایی خود آشکار ساخت، نوچرخ نیلگون به هوا پایدار ساخت، بشنو که بود سنگ تراشی به کوی تور، میکرد و سنگ تراشی و میگفت یا غفور، پنهان مشوز چشمه من ایزار ناسبور، دارم بدل ز شوق جمالی تو تفترون، عشقی تو سر کشیدم مرا بی قرار ساخت، بری تو خوب خانه سنگی کنم تیار، از نان و گوش پخته کنم دیگ و آوزار، گرمی اگر شود زنمت پکبی شمار، سردی اگر شود کنم آتش هزار بار، میگفت این حکایت و چشمش کوار کرد، اون سنگ تراش 40 شب و 40 روز کار کرد، حلقه ستا که خانه سنگی تیار کرد، بالشت و حاض سنگ و دو جانب قطار کرد، باری خدا چو صفه زد و پایدار کرد، قصر و شمق خیش و نقش و نگار ساخت، از سنگ و ساخت کوزه و هم کاسه باریاب، در را کشودمان برون شد و استراب، آورد گوسفند زهر میوه بی حساب، تا پخته کرد نان و پلو گوشتم کباب، از هر طعام بر خدا خوشگوار ساخت، گفتا که یارب این در و دروازه باش کن، مهمان من شبو و منا صرف راز کن، دستت به سوی نیمتی انوا دراز کن، بعد از جمال خیش منا بی نیاز کن، این گفت و رو گوشگه که اختیار ساخت، ناگاه رسید از رت موساز سویدش، از پیش روی خانه سنگی همی گذشت، آن کوزه آه و کاسه سنگی به هم شکست، از دیدش نیان شد و در گوشه ای نشست، خود را به شغل و معرفت کردگار ساخت، آن سنگ تراش گفت که شد مدعای من، در خانه ام در آمده باشد خدای من، پر نور شد ز لطف قدومش سرای من، بی جا نرفت این همه جور و جفای من، آمد به سوی خانه بدل اعتبار ساخت، آن ساده دل به خانه خود کرد چون نظر، بشکسته دید کوزه و هم کاسه سر به سر، از دیده خون چکید کشید آه از جگر، میگفت زار زار که ای خالقی بشر، این کرده ای تو در دلیشم غبار ساخت، گفتم که ای خدا تو چرا زود رفته ای، میمانیم نخورده امانت گذشته ای، این کوسه ها و کاسه سنگی شکسته ای، از حد زیاده خاطر ما را تو خسته ای، میکرد گریه ناله خود را از آر ساخت،
بوساز کنج خانه چو آواز او شنید، زاری و گریه کردن و بیتابیش بدید. از گوشش نیان شد و تا پیش او رسید، گیرش که خونزی دیدم و رویش همی چکید. لب برکشود پند و نصیحت به کار ساخت، موسا بگفت که نه مکارت ثواب نیست، ای بی خبر بدن که خدا خورد و خواب نیست. گویاز بی زبان سوال و جواب نیست، این خدمت تو پیش خداوند صاب نیست. با قدرتش نگر که چی لیل و نهار ساخت، آن سنگتن از این سخن آشفته حال گشت. پیشانیش گریزد و خاطر ملال گشت، نومید کارخانه باری تعال گشت. گای به حال آمد و گای بیال گشت، موسا به کوی تور قدم را گذار ساخت. از حق خطاب شد که چی دستور کرده ای، آن بنده را از خدمت ما دور کرده ای. بنشسته سر به زانو و مخمور کرده ای، از حد زیاده خسته و رنجور کرده ای. چه روز و شب خانه سنگی تیار ساخت، پیوسته بود روز و شب اندر خیال ما. مشتاقی اشتیاق و حسن و جمال ما، مشغول از تو بود و شوق وصال ما. کار دیگر نداشت بجز قین و قال ما، در عمر خیش ورد خود این کار و زنبار ساخت. آن بنده را نبود و ما عشق سرسری، زودتر برو بکن تو دل آسا و دل بری. خوشنود اگر نشد کشم از حس بیون بری، گویا سلام من تو من بنده میبری. موساز سوز سینه چو آتش هزار ساخت، موسا دوید آمده با سوی سنگ تراش. گفتا که گش خداز تو رازی تو شاد باش، میمان شود خدا به تو این دم غمین مباش. اسباب خود درست کن و باش در تلاش، آن بنده را به خدمت پروردگار ساخت. آن سنگ تراش چونزی خبر خوش مجاز شد، موسا نبی به پیش خدا سر فراز شد. در کوی تور رفت و عرض و نیاز شد، این شایری نگر که چسان سر فراز شد. شیری بر بشم که خیش به نقش و نگار شد.